لابه کردن قبطی سبطی را که یک سبو به نیت خیش از نیل پر کن و بر لب من نه تا بخورم به حق دوستی و برادری کی سبو کی شما سبطیان بحر خود پر می کنید از نیل آب صاف است و سبو کی ما قبطیان پر می کنیم خون صاف است من شنیدم که در آمد قبطی از آتش اندر وساق سبطی گفت هستم یار و خویشاوند تو گشتم امروز حاجتمند تو زان که موسی جادویی کرد و فسون تا که آب نیل ما را کرد خون سبطیان زو آب صافی می خورند پیش قبطی خون شد آب از چشم بند قبط اینک می مرند از تشنگی از پی ادبار خود یا بدرگی بهر خود یک تاس را پر آب کن تا خورد از آبت این یار کهن چون برای خود کنی آن تاس پر خون نباشد آب باشد پاک و هر من توفیل تو بنوشم آب هم که توفیلی در طبع به جهد زغم که توفیلی در طبع بشهد زغم گفت ای جان و جهان خدمت کنم پاس دارم ای دو چشم روشنم بر مراد تو روم شادی کنم بنده تو باشم آزادی کنم تاس را از نیل او پر آب کرد بر دهان بنهاد و نیمی را بخورد تاس را کش کرد سوی آبخواه که بخور تو هم شدان خون سیاه باز از این سو کرد کشخون آب شد قبطی اندر خشم و اندر تاب شد ساعتی بنشست تا خشمش برفت بعد از آن گفتش که سمسام زفت ای برادر این گره را چاره چیست گفت این را او خورد کو متقی است متقی آن است کو بیزار شد از ره فرعون و موسی وار شد قوم موسی شو بخور این آب را صلح کن با مه ببین مهتاب را صد هزاران ظلمت است از خشم تو بر عباد الله اندر چشم تو خشم بنشان چشم بکشا شاد شو عبرت از یاران بگیر استاد شو کی تو فعل من شوی در اختراف چون تو را کفریست همچون کوه قاف کوه در سوراخ سوزن کی رود جز مگر که آن رشته یکتا شود کوه را که کن به استغفار و خش جام مغفوران بگیر و خوش بکش تو بدین تزویر چون نوشی از آن چون حرامش کرد حق بر کافران خالق تزویر تزویر تو را کی خرد ای مفتری و مفترا آل موسی شو که حیلت سود نیست حیلت باد توهی پیمودنیست زهره دارد آب که از امر صمد گردد و با کافران آبی کند یا تو پنداری که تو نان میخوری زهرمار و کاهش جان میخوری نان کجا اصلاح آن جانی کند کو دل از فرمان جانان برکند یا تو پنداری که حرف مثنوی چون بخوانی رایگانش بشنوی یا کلام حکمت و سر نهان اندر آید زغبه در گوش و دهان اندر آید لیک چون افسانه ها پوست بنماید نه مغز دانه ها در سر و رو در کشیده چادری
رو نهان کرده ز چشمت دلبری، شاهنامه یا کلیله پیش تو، همچنان باشد که قرآن از اتو. فرق آنگه باشد از حق و مجاز، فرق آنگه باشد از حق و مجاز، که کند کهل عنایت چش باز، ورنه پشک و مش پیش اخشمی، هر دو یکسان است چون نبود شمی. خیشتن مشغول کردن از ملال، باشدش قصد از کلام ذوالجلال. کابتش وسواس را و غصه را، زان سخن بنشاند و سابزد دوا. بهر این مقدار آتشاندن، آب و پاک و بول یکسان شدن بفن. آتش وسواس را این بول و آب، هر دو بنشانند همچون وقت خواب. لیک گر واقف شوی زین آب پاک، که کلام ایزد است و روحناک. نیست گردد وسوسه کلی ز جان، دل بیابد ره به سوی گلستان. زان که در باغی و در جویی پرد، هر که از سر صحف بویی برد. یا تو پنداری که روی اولیا، آنچنان که هست میبینی ما. در تعجب مانده پیغامبر از آن، چون نمیبینن رویم ممنان. چون نمیبینن نور رویم خلق، که سبق برده است بر خورشید شرق. ورهمی بینند این حیرت چراست، تا که وحی آمد که آن رو در خفاست. سوی تو ماه است و سوی خلق ابر، تا نبیند رابیگان روی تو گبر. سوی تو دانه است و سوی خلق دام، تا ننوشد زین شراب خاص عام. گفت یزدان که تو را هم یونزرون، نقش حمامن هم لا یبصرون. می نماید صورت ای صورت پرست، کان دو چشم مرده او ناظر است. پیش چشم نقش می آری ادب، کوچه را پاسم نمی دارد عجب. از چه پس بی پاسخ است این نقش نیک، که نمی گوید سلامم را علیک. می نجنباند سر و سبلت زجود، پاس آن که کردمش من صد سجود. حق اگرچه سر نجنباند برون، پاس آن ذوقی دهد در اندرون. که 200 جنبیدن سر ارزد آن، سر چنین جنباند آخر عقل و جان. عقل را خدمت کنی در اجتهاد، پاس عقل آن است که افساویت رشاد. حق نجنباند به ظاهر سر تو را، لیک سابزد بر سران سرور تو را. مر تو را چیزی دهد یزدان نهان، که سجود تو کنند اهل جهان. آنچنان که داد سنگی را هنر، آنچنان که داد سنگی را هنر. تا عزیز خلق شد یعنی که زر، قطره آبی بیابد لطف حق. گوهری گردد برد از زر سبق، جسم خاک است و چو حق تابیش داد. در جهانگیری چو مه شد اوستاد. این طلسم است این و نقش مرده است، احمقان را چشمش از ره برده است. می نماید او که چشمی می زند، ابلهان سازیدن او را سند.